عزیزان، یه روز زیبا در لس آنجلس در خدمتتون هستم. اینقدر شما به من محبت دارید. من مدت کوتاهی این کانالمو باز کردم، ولی اینقدر شما به من محبت دارید با کامنتاتون، با تلفناتون، با سابسکرایبی که میکنید. اینقدر به من محبت و لطف دارید که منو بیشتر تشویق میکنه که من بتونم بیشتر در خدمتتون باشم و اطلاعات لازمه رو بهتون بدم. برنامه امروز بیشتر در حالت اطلاعاتیه و من میخوام شما رو آشنا کنم با قوانین جدیدی که به هر حال توی کالیفرنیا برای خرید و فروش و اجاره توی خونه و املاک مسکونی تجاری است آشنا کنم. تا بخوایم بریم برنامه رو شروع کنیم، دوستان یه سابسکرایب کنید و یه لایک که بیشتر دیده بشه ویدیوهای من و بتونید ازش استفاده کنید. برنامه امروز بیشتر آموزشیه و میخوام تجربیات 24 سال سابقه کارمو در اختیارتون بذارم. کاملا هم رایگانه و کانسلتیشن و هر سوالی هم که داشته باشید توی کامنت ها بذارید، من در خدمتتونم. ببینید، خرید و فروش خونه توی کالیفرنیا، توی آمریکا، به خصوص کالیفرنیا، من همیشه اینو مثال میزنم، میگم خرید یا فروش، مخصوصا خرید خونه مثل ازدواج میمونه. شما وقتی میخواین ازدواج کنید سعی میکنید که یه یار همراه یا یه کسی که باهاش آشنایی قبلی دارید انتخاب بکنید، باهاش رفت و آمد کنید، ببینید که آیا این واقعا یار همسر زندگی شما خواهد بود یا نه. حالا خرید خونه هم همین جوریه. شما اگر یک ریلتر خوب انتخاب بکنید و باهاش مصاحبه کنید و ببینید که به دردتون میخوره، خیلی به شما کمک میکنه. نه فقط برای خرید یه خونه که میخوایم بخرید، با شما همراه خواهد بود تا آخری که شما کارهای ریل استیت انجام میدید. برای همین دلیله که بایستی که ریلتری رو که شما انتخاب میکنید 100% اون چیزی باشه که تمام نیازهای شما رو بدونه و بتونه بهتون سرویس عالی بده. بعضیا میگن که خب مگه کار ریلتر چیه؟ میره توی زیلو چند تا خونه پیدا میکنه، یا توی ردفین یا این وبسایت هایی که هستش، میره چند تا خونه پیدا میکنه، برای ما تکست میکنه یا ایمیل میکنه. خب بعدش هم با ما میاد، یا اگه با ما هم نیاد ما احتیاجی نداریم، میریم تو اوپن آسار میبینیم و میگیم خب ما این خونه رو میخوایم. این خانم یا آقای ریلتر هم میره برای ما آفر رو مینویسه و تمام. نه، اصلا اینجوری نیست عزیزان. کار ریل استیت یکی از کارهاش بایستی که اول شما رو، یعنی من این روشم اینه، حتما باید بایر یا سلرمو، فروشنده یا خریدارمو حتما خودم یه اینترویو بکنم، یه مصاحبه باش بکنم که اصلا ببینم که واجد شرایط خرید یا فروش هستن این شخص یا نه. حالا برای اینکه ما بتونیم یه برنامه کامل برای یه خریداری که مثلا خونه اولش میخواد بخره من بهتون بدم، من اینجوری شروع میکنم. اول سعی میکنم که در مورد اون کلاینتم یا اون مشتریم در مورد زندگی شخصیش بدونم کارش چیه، چقدر درآمد داره و چقدر میتونه افورد کنه، چقدر میتونه پول بده برای ماهیانش، برای مورگج پرداخت ماهیانه. چون من همیشه میگم شما باید قبل از اینکه به من بگید که چه خونه ای میخواید، کدوم منطقه میخواید، باید اول به من بگید چقدر در ماه میتونید پرداخت کنید که راحت شب بخوابید، که نگران ماهیانه آخر ماه نباشید. همیشه باید با آرامش و با خیال راحت این کارو بکنید. ما ایرانی عادت داریم، مخصوصا آقایون ایرانی، که به همه چی ماشاءالله اظهار نظر میکنن و همه چی رو بلدن، همه جوره. یعنی اگر شما راجع به خرید ماشین بگیم بپرسین، بله آقا برید اینجا این کارو بکنید، مثلا میخواید راجع به وسایل خونه، آره برو آمازون این کارو بکن، این اینجا بخر اونجا بخر. برای خونه هم همین جوریه. وقتی میگیم که خب ما میخوایم خونه بخریم، همه یه نظرهایی دارن، ولی آیا این نظرها شما رو میرسونه به اون هدفی که دارید، که آیا بتونید اون خونه رو بخرید یا بفروشید؟ این مهمه. پس به همین دلیله که شما یه ریلتر با تجربه لازم دارید که در کنارتون قدم به قدم با شما همراه باشه و بهتون کمک کنه، شما رو راهنمایی کنه. من همیشه با مشتریام که صحبت میکنم میگم من دوست دارم آخر این خرید خونه یا فروش خونه شما خودتون به اندازه یه ریلتر بلد باشین. هیچ وقت
ازشون پنهان نمی کنم که چه اطلاعاتی رو باید در اختیارشون بذارم یا چه چیزایی رو باید بدونن. چون بعضیا میگن خب چرا بگی اینا قفل و رمزای کار توئه. میگم نه، اتفاقا باید کلاینت من بدونه که داره چیکار میکنه و یاد بگیره. چه اشکالی داره؟ من حتی با کسایی که بخوان لایسنس بگیرن و وارد این کار بشن، خیلی از کلاینت های من بودن که با کمک من، نه که با کمک من، یعنی من راهنماییشون کردم و رفتن لایسنسشون گرفتن و کنار من دارن کار میکنن. چقدر عالی. من خیلی هم خوشحالم از این قضیه. پس در نتیجه بایستی که شما بدونید که دارید چی میخرید، دارید چی میفروشید و تو این مسیر باید چجوری گام و قدم بردارید همراه با ریلتورتون که ضرر زیاد نکنید. قدم اول همونجوری که گفتم، من خودم قبل از اینکه بخوایم هر کاری انجام بدیم با خریدارای کلاینت های خودم یه مصاحبه خصوصی میذارم که ببینم که آیا من اینو به کجا ارجاع بدم. چون بعضی وقتا اصلا احتیاجی ندارن که برن پیش لون آفیسر، یعنی لون آفیسرهای خصوصی میتونن برن از بانک‌های معمولی مثل ولز فارگو، چیس، بانک آمریکا لون بگیرن. پس در نتیجه لازم نیست که من اینا رو ارجاع بدم به لون آفیسرهای خصوصی، اونایی که تو پرایوت کار میکنن. بعد از اون که من متوجه شدم اینا تو چه قسمتی هستن و چه جور باید با اینا رو ارجاع بدم به کدوم قسمت، ازشون خواهش میکنم که برن و پری اپرووال وام بگیرن. حالا پری اپرووال وام چیه؟ برای اینکه ما بتونیم وام بگیریم، ما وام 3.5% داریم، وام 5% داریم، 10% داریم، 15، 20 و به بالا. حالا 3.5% ها که میگن که فرستان بایرن. خب این 3.5% که میگن فرستان بایرن خیلی خوبه که اینو بدونن که اگر ورقه های مالیاتیشون کامل باشه و بتونن حتی توی وام برای خرید خونه میتونیم از 5 نفر استفاده کنیم، یعنی درآمد 5 نفر رو با هم جمع بزنیم و از اینا 3.5% پول پیش بذارن برای خرید خونه و بتونن اون خونه رو بخرن. اما اگر مثل خیلیا که درآمد بالا دارن ولی ببخشید سرفم گرفت، باید یه ذره آب میخوردم. خب داستان اینه که بله شما میتونید حتی با 3.5% خونه بخرید، ولی آیا اون مورگیج ماهیانه‌اش، اون چیزی که باید در اول ماه پرداخت کنید و میتونید یا نه؟ اینا رو باید همه رو بشینیم حساب کتاب کنیم. میتونید با 10%، با 5%، 15 و 20 این کار رو انجام بدید. حالا تفاوت‌های اینا رو من بهتون میگم. ببینید 3.5% میشه FHA لون. FHA لون گاورمنته و از دولت ما میتونیم کمک، یعنی یه پروگرام دولتیه که کمک میکنه به کسایی که میخوان اولین بار خونه بخرن. حالا این FHA پروگرام ها هم خوبی داره هم بدی داره. خوبیش اینه که خب داون پیمنت کم میذارید و اینکه میتونید توی وام خونه حتی 5 نفر، 6 نفر تا 10 نفر هم باشید، همه اینکاماشون یعنی درآمدهای سالیانه‌شون رو با هم جمع بکنن و بتونن این خونه رو خریداری کنن. حالا ضررش چیه؟ ضررش اینه که FHA لون تو هر مثلا اگه بخوان کاندو یا تاون هاوس بخرن، باید حتما اون کامپلکسی که دارن توش اون کاندو یا تاون هاوس رو میخرن اپروو باشه با FHA. حالا چرا اپروو باشه؟ به خاطر اینکه FHA پروگرام چون مال گاورمنته سعی میکنه که تمامی بالا پایینا و چی میگن اون خرابیای اون خونه رو حتما باید HOA، اون کسی که داره اونجا رو HOA رو FHA رو تا حدودی متوجه شدیم. حالا یه بدی هم که داره FHA اینه که شما باید 1.25% وامتون رو هر چقدر که مبلغش هست باید اضافه میکنه، FHA اضافه میکنه به کل وامتون. مثلا اگر شما $800,000 وام میگیرید، 1.25% بهش میشه تقریبا مثلا $9,000. به جای $800,000 وام شما باید 9,500 وام بگیرید، یعنی اون 9,500 یک بار فقط اضافه میشه به وامتون و اونو باید طی 30 سال بدید. ولی روی وامای معمولی این نیست، این وجود نداره. حالا میریم سر لونای 5%. لونای 5% به اسم لونای کانونشنال معروف شده. کانونشنال ها ما یه مبلغی داریم، مثلا تو هر ایالتی و تو هر شهری فرق میکنه. تو هر مثلا فرض کنید اینجا کالیفرنیاست، ما توی استیت کالیفرنیا توی سیتی مثلا لس آنجلس کاونتی
یا مثلا توی ونچورا کاونتی این مبالغا با هم دیگه تفاوت داره، بستگی داره به اینکه چقدر گنجایش داره تو اون شهر که بتونید وام بگیرید. خب بعد اینا میان میگن که اوکی ما 5% رو به شما وام میدیم، ولی اگر به شرط اینکه شما زیر این قیمتی که ما میگیم بخرید. اگر بره بالای اون میشه چی؟ میشه کامبولون. دیگه کامبولون فرق میکنه، یعنی لونش بالاتر میره. لون یعنی از نظر بهره و از نظر پول پیشش باید بالاتر بذارید. حالا این 5% وقتی که فرض کنید لون $500,000 میخواید بگیرید، خب بهرهش پایین تره، به خاطر اینکه شما زیر اون قیمتی که اون کانتی به شما آفر میده گرفتید. ولی اگر بشه 600 یا بره بالا، اون موقع چی میشه؟ اون موقع بهرهش بالاتر میشه. وامای 10% و 15 و 20 هم تقریبا مثل همون 5%، ولی 20% یه تفاوت کاملا واضحی داره. اینه که وقتی شما 20% داون پیمنت میذارید، البته این شامل همه لونا نمیشه، لونای کانونشنال اینجوریه. وقتی شما 20% داون پیمنت میذارید، یه اینشورنسی هستش که بهش میگن PMI، یعنی پیمنت مورگیج اینشورنس. شما وقتی 20% میذارید دیگه اون پیمنت مورگیج اینشورنس رو پرداخت نمیکنید. حالا این چی هست؟ این به خاطر اینه که خود اون کسی که به شما داره وام میده این میگه که من شما زیر 20% دارید پول پیش میذارید، باید یه کمپانی دیگه از بیرون بیاد اینو بیمه بکنه که اگر یه روزی شما نتونستید پول منو پرداخت بکنید، ماهیانه منو، من برم از اون کمپانی بگیرم. خب ولی اگر شما 20% بذارید دیگه اون پیمنت مورگیج اینشورنس رو پرداخت نمی‌کنید، چون خود اون 20% برای شما یه تضمینیه برای وامتون. ولی قوانین اینجوریه، اگه 15% باشه یا 10% یا 5% شما باید حتما اون PMI رو پرداخت کنید که اینم بستگی داره به قیمت خونه که بالا پایین میشه، از $200-300 شروع میشه تا مثلا $600-700 هم میرسه، شاید هم بیشتر. ولی من همیشه به کلاینتام میگم اگر شما زیاد با پیمنتتون مشکل ندارید، اگر قراره که 15% بذارید، خب 10% بذارید. چرا؟ چون اون 5% رو بتونید نگه دارید برای کارهای خونتون، چون به هر حال اون PMI رو باید بدید. مگر اینکه بگید نه من 20% میتونم بذارم، اون موقع بله خیلی هم عالی میشه این کارو بکنید. ولی اگه قراره 15% بذارید با 10% هیچ فرقی نمیکنه، ولی به جاش اون 5% پول نقدی که باید اضافه تر بذارید توی تجربتون میمونه، چون شما نمیدونید که وقتی خونه رو میخرید چقدر خرج داره اون خونه و حتما هم وقتی خونه اولتون هست میخواید یه سری چیزا رو تغییر بدید. پس بهتره که یه پول نقد توی حسابتون باشه که بتونید این کارا رو انجام بدید. خب دوباره از اول شروع میکنم، مرور کنیم استپا چیه. استپ اول اینه که من با کلاینتم بتونم صحبت کنم و بفهمم که از نظر فاینانشیالی و از نظر موقعیت کردیتی چجوریه، چون کردیت هم خیلی مهمه. حالا کردیت چیه؟ کردیت اینجا توی آمریکا مهمترین شرط خونه خریدنه. یعنی اگر شما پول پیش داشته باشید ولی کردیت خوب نداشته باشید، هم وام نمیتونید بگیرید، هم بهره وامتون میره بالا. 3 کمپانی بزرگ هست اینجا که امتیازها رو بررسی میکنن و به شما یه نمره هایی میدن. از میون این 3 نمره ما نمره وسطی رو برمیداریم برای خرید خونه. اگر اون نمره وسطی مثلا عدد 720 یا 720 به بالا باشه، یعنی شما یه کردیت خیلی اعتبار خیلی خوبی دارید و میتونید بهره خوب بگیرید. حالا ما استپ بعدیمون اینه که گفتم خدمتون، شما رو با یه بانک و یا یه شرکت خصوصی که کارهای لون انجام میده شما رو پری اپروف کنیم. یعنی چی؟ یعنی بگن که بله این خانم یا این آقا میتونن اینقدر لون بگیرن. حالا استپ بعدی رو میخوام بگم. بعد از اینکه اون پری اپرووال گرفتیم، ما میریم دنبال چی؟ دنبال خونه دیدن. یعنی چی؟ ما میریم روی اینجا یه پلتفرمایی هست مثل زیلو، مثل ردفین، مثل realtor.com که من اینا رو به کلاینتام معرفی میکنم، هم خودشون میتونن خونه ببینن، هم من براشون میتونم پیدا کنم از روی MLS که میشه مولتی لیستینگ سرویسز، مولتیپلای لیستینگ سرویسز، که اینا رو ما پیدا میکنیم. بعد من با کلاینتام معمولا یه تکست مسیج، حالا 2 نفر باشن 3 نفر باشن، درست میکنم که میگم هر چی شما میبینید بندازید تو همین تکست گروپ تکست، منم هرچی پیدا میکنم میذارم اونجا که همه با هم ببینیم، تصمیم بگیریم ببینیم کدومو بریم آخر هفته یا برای اگه اوپن هاوس داشته باشه بریم خونه ها رو با هم
ببینیم. خب پس مرحله بعدی چی شد؟ از روی این پلتفرما خونه‌هایی رو که دوست دارن کلاینت های من پیدا کنن، منم براشون طبق همون نظری که دارن یه سری را من میفرستم. بعد با هم دیگه تصمیم میگیریم که هر روزی که وقت داریم، یعنی هم من هم اون کسی که خونه رو داره نشون میده و کلاینت های بایرای من، بریم خونه رو ببینیم. بعد که خونه رو دیدیم و پسندیدیم، مرحله بعدی نوشتن پیشنهاد آفره که من باید بشینم و آفر رو بنویسم طبق شرایطی که کلاینتم داره و خیلی چیزای ریزی هست توی آفر که انشالله یه برنامه دیگه میخوام اونو توضیح بدم بهتون که خودش یک دنیا اطلاعاته و کسی که اینو بلده مطمئن باشین که ریلتور خوبیه. بعد از اینکه آفر رو نوشتیم میفرستیم برای کی؟ برای اون کسی که خونه رو گذاشته توی مارکت، اون ایجنتی که ریلتری که اون بره کاره، یعنی سمت فروشنده است. بعد اونو میفرستیم و ایشون ایمیل میکنن با مدارکی که من از کلاینتم دارم، مثل بانک استیتمنت، مثل همون کردیتی که بهتون گفتم و نشون بده که بله اینا این پولایی که لازمه برای خرید خونه دارن و همینطور اون نامه پری اپرووالی که از حالا یا از بانک و یا از اون لون آفیسر من گرفتم، اینا رو یه پکیج میکنم میفرستم به ایشون. بعد منتظر جواب میشیم. حالا بعضی وقتا آفر ما قبول میشه همونان، بعضی وقتا میگن نه چندین نفر توی خونه پیشنهاد دادن، ما باید یکی رو انتخاب کنیم. امیدوار میشیم که ما رو انتخاب کنن. اگه ما رو انتخاب کردن، مرحله بعدی چیه؟ مرحله بعدی باز کردن اسکروه که میشه همون محضر خودمون. خب نوبت اسکرو شد. پس چی شد؟ اول ما با کلاینت، با خریدارمون یه مصاحبه میکنیم که ببینیم شرایطشون چیه. بعد براشون از بانک یا از یه لون آفیسر خصوصی، پرایوت لون آفیسر، براشون پری اپرووال میگیریم. بعد میریم خونه ها رو پیدا میکنیم توی زیلو و یا اون پلتفرمایی که بهشون میگیم. بعد آفر رو مینویسیم و اسکرو رو باز میکنیم. اسکرو همون محضر خودمونه که باید 3% دان پیمنت اولیه رو بذارن تو اسکرو که این پراپرتی رو لاک کنن، که بگن آقا این پراپرتی رو ما میخوان، تا زمانی که دو طرف بگن مثلا به هر دلیلی نمیخوان و اسکرو رو کنسل کنن. بعد مرحله بعدی انسپکشنه. یعنی چی؟ یعنی که ما کسایی رو داریم یا خودشون اگه دارن میارن و خونه رو کاملا بررسی میکنن، یعنی از سقف و ایر کاندیشنینگ و فاندیشن و اون زیربنا و بعد دیگه برقش و آبش و استخر و همه چی، حتی مثلا قفلای در و همه چی رو اون کسی که این کار رو انجام میده بررسی میکنه. بعد به من یه دونه گزارش میده، یه ریپورت میده. من طبق اون ریپورت نگاه میکنم و با بایرم میشینم با هم دیگه، با سلام مشورت هم میتونیم چیکار کنیم. میتونیم با هم دیگه بگیم که خب این خونه این ایرادا داره و به سلر یا به فروشنده توصیه کنیم یا مثلا پیشنهاد کنیم که خب یا اینا رو خودت درست کن یا به ما یه کردیتی بده که آخر سر ما خودمون درست کنیم. حالا دیگه بستگی داره به نظر دو طرف. خب حالا این کارا انجام شد، همه پراپرتی رو دیدیم، کردیت هم گرفتیم. فکر کنید یا اصلا ممکنه کردیت نخواهیم بگیریم. بعد چیکار میکنه؟ از بانک یه کسایی برای ارزشیابی خونه میان، چون خونه که مال بایر من نیست که، بایر من فقط 10 20 یا 50% دام گذاشته، اون 50% دیگه مال بانک یا لندریه که وامو درست میکنه. بعد یه نفری میاد که بی‌طرفه، فقط طرف بانکه و قیمت گذاری میکنه خونه رو. بعد که قیمت گذاری کرد، این ورقه ها رو همه ورقه ها رو لون آفیسر با هم جمع میکنه و به قول معروف همه رو آندررایتر میکنه، همه رو جمع و جور میکنه، میفرسته به بانک. بعد اونجا تصمیم میگیرن که بله این وام شدنیه یا نشدنیه. وامو میدن و ما به سلامتی و میمنت وام که اپروف شد لونداک رو امضا میکنیم، یعنی که ورقه های وام رو یه روزی میریم توی همون محضر یا اسکرول ورقه های وام رو امضا میکنیم و بعد در روز قبل از اینکه وام اپروف بشه و به قول معروف اون پول بیاد تو حساب اون لون قبلیه، ما میریم و خونه رو بهش میگن فاینال واک ترو، یعنی که خونه رو یه بار دیگه با بایرمون نگاه میکنیم که مطمئن بشیم همه چی که ما روز اول دیده بودیم هنوزم اونجاست. و به این ترتیب روز آخر که تموم شد و رفت توی اسکرو و بعدش هم از طریق تایتل کمپانی رکورد شد توی کاونی، ما به سلامتی و میمنت روز بعد کلیدو خدمتشون با یه دسته گل و یک نوشیدنی خیلی مفصل
میریم و تبریک میگیم به کلاینتمون و بهشون کلیدا رو تحویل میدیم. عزیزان این ویدیویی که من تهیه کردم و شما دیدید فقط برای خرید خونه بود، مخصوصا کسایی که اولین باره میخوان توی آمریکا خونه یا تو کالیفرنیا میخوان خونه بخرن. ولی حتما تو ویدیوهای بعدی راجع به فروش، چون خود این فروش خونه هم یه داستانایی داره که خیلی مفصله و میخوام که راجع به اونها حتما صحبت کنم. ولی تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا میسپارم. خواهش میکنم اگر سوالی هست با شماره تلفن من که توی کانال من، توی کانال یوتیوب هم هست، با من تماس بگیرید یا به من ایمیل بزنید، من در خدمتتون باشم. روزگار خوش، به امید خدا و خدا نگهدار.